ای آفتاب نازنین زندگی، همیشه درخشان بمان. مبارک زاد روزت مادر جان، نبیند غم وجودت مادر جان. تنت به درد بود و خاطرت شاد، که من گویم درودت مادر جان. از تو مهربانم، بابت تمام اذیت‌های بچگی منظرت میخواهم. امیدوارم قلبت هیچگاه از من گیله‌مند نباشد، تا من همیشه خوشبخت باشم. زیباترین و پاکترین قلب را داری و من هنوز نتوانستم ذره از رنج‌هایی که از برای من کشیده ای جبران کنم. دوست دارت هستم تا ابد. امروز بهترین روز است، چون خداوند بهترین فرشته‌اش را آفرید تا اکنون مادری من باشد. زیباترین فرشته آسمانی من خداوند.